من خیلی خوب میدونم تو چرا همش میای اینجا. تو به دامادم فراز چشم داری، درسته؟ میخوای زندگی دخترمم خراب کنی؟ امروز با چشای خودم دیدم. از اینجا گم شو. حق نداری پا تا اینجا بذاری. دخترم ویدا، دخترم تا کی اینجوری تو اتاقت میشینی و خودتو حبس میکنی؟ چی کار کنم مامان؟ ببین، بابات خیلی از این وضعیت تو نگرانه. برو و یکم کنارش بشین. الان نه. تو واسه این کنار بابات نمیخوای بری که صورت غمگین تو نبینه و ناراحت نشه؟ میخوای بابات چشمای قصه داره تو رو نبینه دخترم؟ آره؟ اما غم فرزند مگه از چشم پدر و مادر میتونه پنهون بمونه؟ پدر و مادر با دیدن غم فرزند بیقراره. غم تو اگه با پدر و مادرت سهیم شی کمتر میشه. میدونم. من که بهت گفتم نرو، اونجا هیچ کسو نداری. ولی تو به حرفم گوش ندادی، رفتی و ناراحت شدی. مامان چی کار کنم؟ دلم قبول نمیکنه که اون خونه دیگه مال من نیست. عمو جون و زنمو همه منو غریبه میدونن. واقعیت همینه عزیزم. بس دیگه گریه نکن. دیگه گریه نکن دخترم. صبور باش. تو باید قوی باشی و صبر داشته باشی. خداوند یه امتحان بزرگی رو برات گذاشته و تو باید بتونی از این امتحان رو سفید بیرون بیای. میدونم مامان، میدونم. دخترم تو که میدونی پس بهش اعتماد کن. اونی که تکیه‌گاه تو ازت گرفته هیچ وقت نمیذاره تو تک و تنها بمونی. تو رو بی پناه ول نمیکنه. دخترم بس این روزای امتحانت و سودم میگذره. گریه نکن دختر.